سلام. انار مسما خورشیه که چند روش پخت داره. توران امروز ما رو با یکی از اونها آشنا میکنه. این خورش نیاز به پیاز کاملا طلایی شده داره و چون خیلی زمان بره پیازها رو از روز قبل سرخ کرده. 1.5 کیلوگرم پیاز برای این خورش نیازه. ما با ماشین خیلی کم خوریم. چیزی از مادر من بداریم. برای داشتن رنگ بهتر 3 قاشق رب گوجه فرنگی رو با پیازهای سرخ شده روی شعله ملایم تفت میده. توران امروز از سینه و ران مرغ محلی برای این خورش استفاده میکنه که تو گمج در حال پختنه. دانه دو کنم چون نمی زگن نخورو انار عبد کنم او انار بیست. میگه در اصل باید از دانه انار ترش استفاده کرد ولی بچه‌ها انگار دوست ندارن. بعد از تفت پیاز و رب به مرغ در حال پختن اضافه میشه و حدود 5 قاشق غذاخوری آب انار ترش بهش میزنه. در پایان این مرحله 3 قاشق چایخوری نمک هم به غذا میزنه. میگه این خورش باید کمی پیش نمک باشه، یعنی به شوری بزنه. از الان تا 2 ساعت آینده خورش روی شعله ملایم قل میخوره تا جا بیفته. الان تمام. با جوش بکنه زور جات کنه. چون پیاز میاد سرخه گود دشتی میاد یا خود زود. هیچ چیز ذکر نار پاچه. سلامتی. آره تو چه خبر؟ زگان خوبه، حمید خوبه، سفر خوبه، همه خوبه تو مثلا. که گوشی خانه جوانی شو. برنجی که برای نهار پخت میکنه از برداشت راتون مزرعه خودشونه. بعد برداشت برنج در صورت نگهداری و آبیاری مزرعه ساقه‌های قدیمی دوباره خوشه میزنن و برنجی که به دست میاد به شابج معروفه. شابج به مراتب محصول کمتری میده ولی عطر خوبی داره، بیشتر ری میکنه و گرونتره. همه برنج اجری شابج بریده بشده ویبت فوشتون بکوستو. از آخر نیمدن از خیلی. اون یکلونی که بوده 7 کیلو با جمره بوده 7 کیلو. 3 کیلو بدیم دانیال 3 کیلو اما بسدیم. باید نیمدن. همه کبابی ولنگه دانه چیکار کنم؟ هست هر خود دلنگه مخصوصا فیلم بردار بید. انا فقط دلنگه جمع کن. همه چی خوبه همه چی. توران میگه دوست داره که غذاش ملس باشه و 2 قاشق چایخوری شکر هم به خورش میزنه. برای چاشنی کنار غذا یه تکه از ماهی سیم شور رو توی ظرف روی برنج در حال دم کشیدن میذاره تا همراه برنج بپزه. این کار عطر خوبی هم به برنج میده. کشیدن کلیه نیست کسر کلیه نیست. باشه نه بگیره شور کنیم. چی به ولایتن شخص؟ بله بیارم. سینه کو؟ سینه کو مادر؟ تعدید یا اونجوری که گیلک ها میگن سوخته خیلی براشون مهمه. بعد از اینکه برنج دم کشید شعله رو تا جایی که میشه زیاد میکنن تا زیر برنج بسوزه. منیره دختر توران چند بار در دیگ رو بر میداره تا از عطر برنج متوجه این موضوع بشن. خب الان عطرش خوبه و زیر برنج سوخته. آدم گوشیده است. گوشیده است چی میکنه؟ آره درو گویم اما گوشیده زیر صبحی بنا بودن. خودم تنهایی بیشتر بلد بودم که تو محمد. خوشگلی آقا کاری دنا
اینم از انار مسما. نوش جان. برو اونجا. در اینه به من بده. در من چی هم بده ما خوشحالم بده. خب اینو ببندیم غذا رو بخوریم. یه دفعه میخوام ببینم آخه الان وقت ناهاره. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید و دکمه سابسکرایب یا اشتراک پایین این ویدیو رو بزنید تا قسمت‌های بعدی سیاه‌کوری رو از دست ندید. ممنون که ما رو تماشا میکنید.